امروز من ویدیو درباره ازی است که پیدل موتر ما در شول است که ما میخوایم که ماستر سیلندر پمپ را چک کنم. شما سال کن که ما چی کار منم پیدل کسته زیاد شول است دیگه. ما گرفتم و دو دانه لوله که در بیس پمپ رفته درواز کدم، مثلا یک لوله دیگه جور کدم، ماستر سیلندر را یک دیگه وصل کدم. باز بعد از او هوا کشی کدم که هوا داخل ماستر سیلندر نباشه. این رقم شما سل کن دو دانه لوله دیگر واس کدم، مثلا یک لوله جور کدم و یک دیگه وصل کدم دیگه. وقتی که پیدل بعد از او باز اگر پیدل شما شخ بوده ای به این معنی که ماستر سیلندر شما جور است.